میدونستی قهوه روی لاغری هم تاثیر داره؟ قهوه به عنوان یه نوشیدنی در خیلی از نقاط دنیا مورد مصرفه. از دانه‌های قهوه تهیه میشه، انواع مختلف داره، سرشار از آنتی اکسیدان و مواد معدنیه. مهمترین ماده مؤثر در قهوه کافئین هست که کافئین موجود در قهوه بلافاصله بعد از نوشیدن جذب بدن میشه و وارد جرخش خون میشه. مستقیما روی سیستم اعصاب مرکزی تاثیر میگذاره. اول عامل ایجاد آدنوزین که حامل احساس خستگی و خواب‌آلودگی رو از کار میندازه و بعد بر عامل تولید نورپینفرین و دوپامین که حس شادی رو به همراه دارن اثر میگذاره و مقدار اونها رو افزایش میده. و در این ویدیو میخوام خدمتتون عرض کنم که قهوه برای چی خوبه، برای چه کسانی مفید هست و از خواص فوق‌العاده‌اش برای سلامت قلب و پیشگیری از پارکینسون بهتون خواهم گفت و در پایان به اثرات فوق‌العاده اون برای لاغری اشاره خواهم کرد. لطفاً تا پایان ویدیو با من همراه باشید. مزایای قهوه برای بسیاری از افراد در سنین مختلف به اثبات رسیده. نوشیدن یک فنجون قهوه در روز میتونه بسیار لذت بخش باشه. به دلیل خواص زیادی که برای سلامتی شما داره، انگیزه افراد هر روز داره بیشتر میشه برای این نوشیدنی محبوب. پس میتونید روزانه 2 تا 3 فنجان قهوه رو هم میل بکنید و از مزایای زیاد اون برای سلامتیتون استفاده بکنید. از بهترین و عجیبترین مزایا و خواص قهوه الان به این تعداد اشاره میکنم. یکیش کاهش توده چربی هست، افزایش سوخت و ساز و متابولیسم بدن هست که باعث لاغری میشه، باعث افزایش انرژی و کاهش خواب‌آلودگی میشه، کاهش ریسک بیماری‌های کبدی مثل کبد چرب، کمک به کنترل بیماران دیابتی مخصوصا دیابت نوع 2، کاهش ریسک ابتلا به بیماری آلزایمر و پارکینسون و همچنین افزایش سلامت و جنبندگی اسپرم‌ها. در نتیجه افزایش قدرت جنسی و بارورگی آقایون از خواص ویژه قهوه هستند. از دیگر مزایای ویژه مصرف قهوه که در طول روز میتونید به بدنتون هدیه بدید، بهبود سلامت پوست هست به دلیل خواص ضد التهابی و ضد پیری. اگه روزانه 2 فنجان قهوه مصرف بکنید باعث شفاف شدن پوست و کاهش چین و چروک پوستتون میشه. همچنین سلامت قلب و کاهش فشار خون هم از خواص دیگه مصرف قهوه هستن. پیشگیری از رشد سلول‌های سرطانی، کاهش التهاب بدن که باعث بروز خیلی از بیماری خود ایمنی هستن هم از مزایای مصرف قهوه است. ریسک تشکیل سنگ‌های صفراوی هم با مصرف قهوه خیلی کاهش پیدا میکنه و از بیماری‌های کبدی پیشگیری میکنه. اما قهوه تلخ برای کبد هم خواص فوق‌العاده‌ای داره. کبد عضو مهمی از بدن هست که بر اثر بیماری‌های متعدد از جمله هپاتیت و کبد چرب که برش اثر می‌گذارن ممکنه دچار سیروس کبدی بشه و به دلیل عفونت مزمن باعث فرسوده شدن کبد بشن. اما این نکته ثابت شده که خواص قهوه تلخ برای کبد میتونه در برابر سیروس از کبد محافظت بکنه و کسانی که در روز حدود 4 فنجان قهوه میل میکنن حدود 80% کمتر در معرض این بیماری هستن. قهوه به طور معمول به همراه شیر و شکر مصرف میشه. اگه بتونید بدون شکر و به صورت تلخ مصرفش بکنید تاثیر اون رو برای کبدتون بیشتر خواهید دید. اما از خواص دیگر قهوه برای بدن این هستش که طی آزمایشات مختلفی که انجام شده اثر چربی سوزی کافئین به طور کامل روشن شده. یه فنجون قهوه یه مواد مثل ویتامین B2، B5، پتاسیم، منیزیم و نیاسین داره که شما اگه بتونید 3 تا 4 فنجون قهوه رو بنوشید مقدار مورد نیاز که برای بدنتون لازم هست رو به خوبی تامین میکنه. از خواص دیگه قهوه این که خطر ابتلا به دیابت نوع 2 رو کاهش میده و کاهش ابتلا به بیماری پارکینسون رو موجب میشه. در برابر ابتلا به آلزایمر و زوال قلب هم اثر محافظت کننده از مغز داره. مصرف قهوه در جلوگیری از افسردگی و بهبود حالتهای اون هم بسیار مؤثر هست. اما در کنار تمام مزایا و محاسنی که داره یک سری عوارض هم داره. در مصرف قهوه مثل دیگر مواد باید اعتدال رو رعایت کنید. قهوه به مقدار خیلی کم باعث افزایش فشار خون میشه. بنابراین افرادی که دچار پرفشاری خون هستن تاثیر مناسبی نداره. علاوه بر اون موجب دفع مقدار کمی کلسیم توی بدن میشه که پس از مصرف مقدار زیاد اون ممکن هست باعث پوکی استخوان بشه. از عوارض مصرف زیاد قهوه یکی دیگهش اثر گذاشتن روی سیستم عصبی، مانع خواب شدن و تحریک پذیری شما میشه. همچنین در بعضی از موارد رفلاکس و بازگشت اسید معده و سوزش معده در افراد مستعد گزارش شده. باید با احتیاط مصرف کنند. قهوه مثل چای مقداری تامین داره
برای کسانی که دچار کم‌خونی فقر آهن هستند باید 1 ساعت قبل از غذا یا 2 ساعت بعد از غذا قهوه رو نوش جون بکنند. همچنین چون قهوه روی سیستم عصبی تاثیر میذاره، کاهش مصرف یا عدم مصرفش در طول دوره بارداری خوب هست. چرا اینکه خانمی سقط‌های مکرر داشته یا مشکلات باروری داره، باید مصرف قهوه رو به طور کامل قطع بکنه. قهوه همچنین برای افرادی که مشکلات بیخوابی دارن، استرس و اضطراب دارن، برای افرادی که تپش قلب دارن، سردرد و سرگیجه دارن و همچنین فشار خونشون بالا هست و تکرر ادرار دارن هم توصیه نمیشه و باید در مصرفش جانب احتیاط رو رعایت بکنن. بین مطالب به تاثیر قهوه در لاغری هم اشاره کردم. مهمترین ماده مؤثر در قهوه کافئین هست. طی آزمایشات مختلف انجام شده اثبات شده که کافئین عامل مؤثری در چربی سوزی. در بیشتر داروها و مکمل‌های لاغری از کافئین استفاده میشه. حتی در بعضی مواقع برای لاغری‌های موضعی از مواد همراه با کافئین زیاد در موضع به صورت تزریقی هم استفاده میشه. چنانچه قهوه را به صورت تلخ و بدون استفاده از شیر و شکر استفاده کنید، تاثیرش بر روی چربی سوزی و لاغری بیشتر میشه. اما همونطور که گفتیم، تمام مشاوران تغذیه هم گفتن تنها مصرف یک ماده غذایی نمیتونه شما رو به تناسب اندام و ایدئال ترین وزنتون برسونه. باید یک رژیم غذایی سالم، تحرک کافی رو هم داشته باشید، به عنوان سبک زندگیتون انتخاب بکنید تا مطابق اون نه تنها به تناسب اندامتون برسید، بلکه سلامتیتون رو هم حفظ بکنید و ارتقاش بدید. بنابراین توصیه میکنم حتما از رژیم‌های لاغری اصولی استفاده بکنید و سبک زندگی سالمی رو انتخاب بکنید. دوستان عزیزم، ممنون از اینکه تا پایان ویدیو همراه هم بودید. لطفاً همیشه مراقب سلامتیتون باشید. اگه این ویدیو براتون مفید و آموزنده بوده، کلمه مفید رو برام کامنت کنید و لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید. ما رو با دوستانتون معرفی کنید. مراقب سلامتیتون باشید. خدا نگهدار.